حقایق تازه فرزانه ناز در دبی افشا شده است و عاشق شدن فرزانه ناز بالای پسران عربی و وفات مادر فرزانه ناز و بستری شدن فرزانه ناز در شفاخانه های دبی و نشر پیام های غم انگیز فرزانه ناز در صفحه اینستاگرامش. من در این ویدیو درباره حقیقت این ماجرا خواهم پرداخت، پس در ادامه با کانال من باشید. سلام، شما را خوش آمدید میگم به یکی دیگر از ویدیوهای جذاب کانال دنیا اینفو. برای حمایت از من علامت سابسکرایب را فشار دهید تا از ویدیوهای دیگر کانال من هم آگاه شوید. فرزانه ناز اکنون یکی از سلبریتی های افغان در صفحه رسمی تیک تاک می باشد. فرزانه هنرمند جوان، موفق و محبوب کشور بود که همه فکر می کردند گویا فرزانه ناز در آینده نغمه افغانستان شود. وی با سرودن آهنگ‌های پشتو و یکبارگی در میان هنرمندان جوان و تازه‌کار کشور گل کرد. فرزانه از ولایت زیبای بغلان می باشد. وی می‌خواست دختر سینمای افغانستان شود و با کار کردن با سلیم شاهین و ساختن چندین فیلم نتوانست در سینمای افغانستان موفق گردد. فرزانه ناز دختر خانمی بود که در ولایت هلمند کنسرتی برگزار کرد و بیش از 12,000 نفر در این کنسرتش اشتراک کرد. فرزانه ناز اکنون در کشور دبی زندگی می کند و 3 روز قبل مادر عزیزش را از دست داده بود. هرچند فرزانه ناز در برنامه قاب گفتگو بیان کرده مادرم من را حاق کرده است، ولی وی متنها و تصاویر مادرش را در صفحات مجازیش نشر کرده است و متنهای غم‌انگیز در پایان این عکس‌ها می‌نویسد. من هم تسلیت از طرف خود برای فرزانه ناز ابراز کرده و بهشتی برین برای مادرش آرزو دارم. این روزها تصاویر فرزانه ناز با پسران عربی در صفحات مجازی از جمله تیک و اینستاگرام غوغا برپا کرده است و قرار است به گفته فرزانه ناز با یکی از پسران عربی نامزد شود، ولی فرزانه ناز بارها گفته من با پسران هندی نامزدم، ولی حقیقت‌های این ماجراها تا کنون واضح نشده است. ولی من آرزوی موفقیت، سلامتی و کامیابی برای تمامی جوانان کشور خود از بارگاه عزت منان خواهانم. دوستان نهایت عزیز، شما هم نظریاتتان را در بخش کامنت با من شریک بسازید. این ویدیو را با دوستداران و علاقه‌مندان فرزانه ناز به اشتراک بگذارید. اگر تا هنوز دوست کانال من نشدید، پس برای حمایت از من علامت سابسکرایب را فشار دهید. ویدیوهای من را لایک نموده و با دوستانتان به اشتراک بگذارید. سلامتی شما خوبان آرزوی من است. تا درودی دیگر، بدرود.